مهمانهای ناخوانده. یکی بود یکی نبود. در یک ده کوچک پیرزنی زندگی میکرد. این پیرزن یک حیاط داشت قد یک غربیل که یک درخت داشت قد یک چوب کبریت. پیرزن خوشقلب و مهربان بود. بچه ها خیلی دوستش داشتن. یک روز غروب وقتی آفتاب از روی ده پرید و خانه ها تاریک شد، پیرزن چراغی را روشن کرد و گذاشت روی تاقچه. چادرش را انداخت سرش، رفت دم در خانه که هوایی بخورد، آشنایی ببیند تا دلش باز شود. همینطور که داشت با بچه ها صحبت می کرد، نم نم باران شروع شد. بوی کاهگل از دیوارها بلند شد. پیرزن بچه ها را روانه خانه کرد و خودش به اتاق برگشت. باران تند شد. صدای رعد و برق کاسه کوزه های روی تاقچه را می لرزاند. پیرزن سردش شد. فکر کرد رخت خوابش را بیاندازد و برود زیر لحاف گرم شود که صدای در بلند شد. تق تق تق. پیرزن به خودش گفت خدایا کیه این وقت شبی در میزنه؟ چادرش را سر کرد و دوید توی حیاط. پشت در پرسید کیه داره در میزنه؟ منم خالی گنجیش که دارم زیر بارون خیس میشم، در رو وا کن. پیرزن در را باز کرد و گفت بیا تو. آب از نوک گنجشک میچکید. چیک چیک چیک. بالهایش به هم میخورد. تیک تیک تیک. پیرزن گنجش را برد توی اتاق. یک تکه پارچه روی بالهای ترش انداخت. گنجش داشت با نوکش لای بالهایش را میخاراند که دوباره صدای در بلند شد. تق تق تق. پیرزن دوید پشت در. پرسید کیه داره در میزنه؟ منم مرغ پاکوچا، دارم زیر بارون خیس میشم، در رو وا کن. پیرزن در رو باز کرد و گفت خب بیا تو. پرهای مرغ به هم چسبیده بود. چشمهایش بیحال نگاه میکرد. پیرزن یک تکه پارچه پشت مرغ انداخت. مرغ هم کنار اتاق رفت. پا به پا کرد تا خوش شود. پیرزن چادر خیسش را از سرش بر نداشته بود که دوباره صدای در را شنید. تق تق تق. پیرزن بی معطلی دوید پشت در. پرسید کیه داره در میزنه؟ منم آقا کلاغه، دارم زیر بارون خیس میشم، در رو وا کن. پیرزن در را باز کرد و گفت خب بیا تو. کلاغ جستی زد تو. سرش را انداخت زیر. دوید توی اتاق. پیرزن یک تکه پارچه روی سر کلاغ انداخت. قطره‌های آب از دمش به سر و کله مرغ و گنجش پاشیده شد تا آمدن غرغر کنن. تق تق تق. پیرزن رفت پشت در. پرسید باز کی داره در میزنه؟ منم خاله گربه، دارم زیر بارون خیس میشم، در رو وا کن. پیرزن در را باز کرد و گفت خب بیا تو. گربه وارد اتاق شد. وقتی چشم گنجشک و مرغ و کلاغه به او افتاد، چسبیدن به همدیگه و شروع کردن به لرزیدن. گربه خندید و گفت نترسید، ما همه اینجا مهمونیم، با همدیگه مهربونیم. آنها هم خیالشان راحت شد و دوباره مشغول چرت زدن شدند. پیرزن پشت گربه هم یک تکه پارچه انداخت. گربه هم چشمهایش را روی هم گذاشت و در گوشه مشغول پاک کردن سر و صورتش شد. پیرزن رفت که در اتاق را ببندد. دوباره تق تق تق. کار پیرزن دیگر معلوم بود. چادرش را سرش انداخت و یک راست رفت پشت در. پرسید کیه داره در میزنه؟ منم سگ پاسبون، دارم زیر بارون خیس میشم، در رو وا کن. پیرزن در را باز کرد و گفت تو هم بیا تو. دندانهای سگ به هم میخورد و صدا میکرد چیریک چیریک. پیرزن او را به اتاق برد. یک شال گردن به گردنش بست و او را در کنار اتاق خواباند. سگ
داشت تازه گرم میشد و زیر گوشش را میخوراند که با صدای در بلند شد. تق تق تق. پیرزن که میدانست مهمان دیگری زیر باران مانده رفت پشت در، پرسید کیه داره در میزنه؟ منم آقا الاغه، دارم زیر بارون خیس میشم، در وا کن. پیرزن خنده‌اش گرفت، در را باز کرد و گفت بیا تو. الاغ سمش را به زمین کوبید، از خوشحالی جفتکی انداخت و پرید توی اتاق. پیرزن الاغ را به اتاق برد، یک لحاف آورد روی گرده‌اش انداخت. او هم رفت گوشه اتاق دراز کشید. صدای در از هر دفعه دیگر بلندتر به گوش رسید. تق تق تق. پیرزن رفت پشت در، پرسید کیه داره در میزنه؟ منم گاو سیاه، دارم زیر بارون خیس میشم، در رو وا کن. پیرزن در را باز کرد و گفت خب تو هم بیا تو. گاو اول شاخهایش را از لای در آورد تو، بعد هیکل گنده‌اش را فشار داد و وارد حیاط شد. وقتی مهمان‌ها گاو را دیدند جابجا شدند. گنجش پیک زد به خنده. گاو سرفه‌ای کرد و رفت گوشه اتاق لم داد. پیرزن یک گلیم آورد و روی گاو انداخت. پیرزن رو کرد به مهمان‌ها گفت خب حالا همتون با خیال راحت بخوابین، فردا صبح که شد برین دنبال کارای خودتون. گنجشک، مرغ و کلاغ پریدن روی تاقچه ها خوابیدن. گربه، سگ، الاغ و گاو دور اتاق خوابیدن. پیرزن هم که خیلی خسته شده بود رخت خوابش را وسط اتاق پهن کرد، لحافش را کشید سرش و خوابید. صبح روز بعد از بس پیرزن خسته بود دیرتر از خواب بیدار شد، اما وقتی چشمهایش را باز کرد دید در خانه‌اش برو بیایی است. الاغ سماور را آتش کرده و بالای سفره گذاشته. گربه دارد چای دم می کند. سگ حیاط را جارو می کند. کلاغ از صحرا چوب می آورد. گاو هم پشت بام را بام غلطان می زند و مرغ به او کمک می کند. پیرزن از سر و صدایی که در خانه پیچیده بود خوشحال شد. چادرش را به سرش انداخت، رفت نان سنگک خرید و برگشت. همگی نشستند دور سماور، نان و چایی خوردند، گل گفتند و گل شنیدند. وقتی مهمانها چای تلخشان را هم خوردند الاغ گفت دیشب بارون میامد، ما هم جایی نداشتیم، اما حالا باید زحمت رو کم کنیم و بریم. همه مهمانها که مهربانی پیرزن را دیده بودند از فکر ناراحت شدند. از فکر رفتن قصه‌شان شد. پیرزن گفت اگه از دل من میپرسین میخوام که همه شما اینجا بمونید، اما حیات من قدیه غربیله، جایی ندارم. اگه خاله گنجیشکم بتونه بمونه آقا گاوه مجبور میشه بره. گاو به فکر فرو رفت و به پیرزن نگاهی کرد و گفت من که ما میکنم برات، خرمنات رو میکنم برات، بذارم برم. پیرزن از اینکه گاو را رنجانده بود دلش گرفت و گفت با وجود تنگی جا پهلوی من بمون. گنجش که زیر لب جیک جیک کرد و گفت پیرزن جون، من که جیک و جیک میکنم برات، دخمه کوچیک میکنم برات، بذارم برم. پیرزن خنده‌اش گرفت و گفت تو که جای زیادی نمیگیری، بمون. الاغ سرش رو این طرف و آن طرف چرخاند و با تعجب گفت خب پیرزن، من که ار میکنم برات، همسایه خبر میکنم برات، بذارم برم. پیرزن دید الاغ ناراحت شده، گفت خب تو هم بمون. گربه دمش رو جمع کرد و با قهر گفت من که میو میو میکنم برات، موشا رو چپاو میکنم برات، بذارم برم. پیرزن گفت پیشی جون قصه نخور، تو هم بمون. کلاغ که دید همه دارن میمانن صدایش رو انداخت سرش رو گفت نفهمیدم، من که قارو قارو میکنم برات، همه رو بیدار میکنم
بذارم برم؟ پیرزن گفت آقا کلاغ شلوغ نکن، تو هم بمون. مرغ گفت من که قط میکنم برات، تخم بزرگ میکنم برات، بذارم برم. پیرزن گفت تو هم بمون. سگ دید همه ماندنی شدن، گفت من که واق میکنم برات، دزدر و چلاق میکنم برات، بذارم برم. پیرزن گفت عیبی نداره، تو هم بمون. پیرزن نگاه مهربانش را به یک مهمانها انداخت و گفت حالا که دلتون میخواد پیش من بمونین، باید دست جمعی کمک کنید و برای خودتون اتاق بسازین تا هممون به راحتی زندگی کنیم. همه از سر سفره بلند شدن، بساط چای را جمع کردند و دنبال کارهایشان رفتند. از آن به بعد سالهای سال همگی با هم به خوبی و خوشی زندگی کردند. قصه ما به سر رسید، همه به خونشون رسیدن.